بچه های خوب عزیزم، قصه امروز ما کدو قلقله زن. یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود بی بی گل نشسته بود. رو سرش چادر نماز، تو دلش هزار تا راز. ماه می رفت و سال می شد، سال نو پارسال می شد. میوه ها روی درخت می رسید و کال می شد. بی بی جون تنها بود، تو دلش غوغا بود. روزها قارقار کلاغ روی شاخه های باغ، شبها پشت پنجره جیغ جغد و زنجره. دخترش اون دوردورا پشت تپه ماهورا، خونه داشت و همسری، بچه یا شوهری. بالاخره روزی از روزها طاقت بی بی گلدونه تاق شد. شال و گلا کرد و زنبیل سوغاتی برداشت و دل به دریا زد. باید از کوه و کمر و جنگل و دشت می گذشت. هزار خطر سر راهش کمین کرده بود، اما بی بی با نام و یاد خدا قدم را در راه گذاشت. عصا زنون و پا به راه، اومد رسید به کوره راه. آمد نفسی تازه کنه که ناگهان یه گرگ بدذات و سیاه بیرون پرید از ته چاه. هایی کرد و هوی کرد، پوزه کشید بویی کرد. آی پیر زن، آهای ننه، اینجا شکارگاه منه. کجا داری میری یک تنه؟ میبینی که خیلی گشنمه، باید هپل هپت کنم، یه لقمه چپت کنم. بی بی گلدونه که کمی ترسیده بود با چرب زبونی گفت: سلام سلام جناب گرگ، گرگ شکارچی و بزرگ. چه هیکلی، چه قامتی، خوبی، خوشی، سلامتی؟ گرگ بدجنس چنگ و دندان نشان داد و گفت: زبون نریز، شیرین نشو، چند قدمی بیا جلو، بیا که میخوام هامت کنم، عصرونه یا شامت کنم. بی بی گلدونه گفت: حیف از شما با این مقام منو بخوری به جای شام؟ میبینی که نیمه جونم، یه پاره استخونم، بند اومده زبونم. اگه اجازه بدین و چند ساعتی دندون روی جگر بذارین، دارم میرم به مهمونی توی یه قصر عیونی. کباب بریون بخورم، مرغ و فسنجون بخورم، قیمه بادمجون بخورم، چلو بخورم، پلو بخورم، چاق بشم، چله بشم. برمیگردم منو بخور، اگه دیر کردم سرم رو ببر. آقا گرگه پا به پا کرد، دک و پوزشو هوا کرد. باشه ننه، برو بالا روی گردنه، یادت نره که گشنمه. برو خونه اما برگرد، دل پیچه دارم از درد. بی بی گلدونه با ترس و لرز اما خوشحال را افتاد. خدا رو شکر میکرد که از چنگ گرگ بدجنس رها شده بود. دخترش گلپونه ته دره کنار رودخونه زندگی میکرد. باید قبل از تاریک شدن هوا خودش رو به اونجا میرسوند. داشت از کمرکش کوه بالا میرفت که ناگهان مثل گلوله از تفنگ پرید جلو، پرید روی جاده پلنگ. هایی کرد و هویی کرد، دومی جنباند و بویی کرد. آی پیر زن، آهای ننه، اینجا شکارگاه منه. میبینی که خیلی گشنمه، حالا کجا میری یک تنه؟ باید هپل هپت کنم، یه لقمه چپت کنم. بی بی گلدونه که میدونست عقل آدمیزاد از هر تبر و تیر شمشیری تیزتره، دوباره عقلش رو به کار انداخت و با چرب زبانی گفت: سلام سلام جناب پلنگ، با این سر و یال قشنگ، با پوست خالخال دو رنگ، مگه اومدی میدون جنگ؟ چه هیکلی، چه قامتی، خوبی، خوشی، سلامتی. پلنگ گرسنه با بی‌حوصلگی غر زد: زبون نری، شیرین نشو، چند تا قدم بیا جلو، بیا جلو تا هامت کنم، عصرونه یا شامت کنم. بی بی گلدونه با نرم زبانی گفت: حیف از شما با این مقام منو بخوری به جای شام. میبینی که نیمه جونم، یه پاره استخونم، بند اومده زبونم، با این قد و قامت و هوش پلنگ کجا و شکار موش؟ اگه اجازه بدین دارم میرم به مهمونی توی یه قصر عیونی، کباب بریون بخورم، مرغ و فسنجون بخورم، قیمه بادمجون بخورم، چلو بخورم، پلو بخورم، چاق بشم، چله بشم، تو پل بشم، مو پل بشم، مثل یه دسته گل بشم. برمیگردم منو بخور، اگه دیر کردم سرم رو بخور.
پلنگ پا به پا کرد، سر و دمش رو هوا کرد. باشه ننه، برو بالا روی گردنه، یادت نره که گشنم. برو خونه اما برگرد، دارم میمیرم از درد. بیبی گلدونه سلانه سلانه را افتاد. از کمرکش کوس عراضی شده بود که ناگهان از پشت یک درخت پیر بیرون پرید یه نره شیر. نره کشید و قرید، جنگل رو بیشه لرزید. آی پیر زن، آهای ننه، اینجا شکارگاه منه، کجا داری میری یک تنه؟ مگه نمیبینی گشنمه؟ باید هپل هپت کنم یه لقمه چپت کنم. اینم آشیر. بی بی گلدونه زبان به تعریف و تمجید شیر باز کرد. سلام سلام شیر بزرگ، رئیس فیل و ببر و گرگ، چه هیکلی، چه قامتی، خوبی، خوشی، سلامتی. شیر خشمگین قرید و دور بی بی گلدونه چرخید. زبون ناریز شیرین نشد، چند قدمی بیا جلو، بیا جلو تا هامت کنم، عصرونه و شامت کنم. حیف از شما با این قامت منو بخوری به جای شام. میبینی که نیمه جونم، یه پاره استخونم، بند اومده زبونم، با این قد و قامت و هوش شکار کجا و شکار موش؟ اگه اجازه بدین دارم میرم به مهمونی توی یه قصر عیونی، کباب بریون بخورم، مرغ و فسنجون بخورم، قیمه بادمجون بخورم، چلو بخورم، پلو بخورم، چاق بشم، چله بشم، توپل بشم، مپل بشم، مثل یه دسته گل بشم. برمیگردم منو بخور، اگه دیر کردم سرمو ببر. آقا شیر باب پا کرد، یالو دمی هوا کرد. باشه ننه، برو بالا و یه روی گردنه، یادت نره که گشنمه. بی بی گلدونه خسته و خورد و خمیر به خانه دخترش گلپونه رسید. دو سه روزی خورد و خوابید و استراحت کرد. روز سوم بار و بندیل سفر بست. به دختر و نوش گفت داخل یک کدو تنبل بزرگ رو خالی کنند. بی بی گلدونه با بغچه رفت داخل کندو، در پوش اون رو گذاشت و گفت حالا سه نفری هلم بدین، ولم بدین، روی زمین قلم بدین. گلپونو با کمک شوهرش پسرش کدو رو روی جاده قل دادن. کدو قلقل خورد و قلقل خورد و افتاد پیش پای شیر. شیر دور کدو چرخید و قردید. آی کدوی قلقل زن، زبون درار رو حرف بزن، ندیدی تو راه یه پیر زن؟ بی بی گلدونه که برای عوض کردن استاش یک فندق زیر زبونش گذاشته بود گفت نه ندیدم، یه تقدم یه به تق تنبک ندیدم، به رنگ زردک ندیدم، به سیب قندک ندیدم. حالا بی زحمت ولم بده، هلم بده، وسط جاده قلم بده. شیر کدو رو وسط جاده قل داد. کدو قلقل خورد و قلقل خورد، یک راست افتاد پیش پای پلنگ. پلنگ با تعجب دور کدو چرخید و قرید. آی کدوی قلقل زن، زبون درا رو حرف بزن، ندیدی تو راهی پیر زن؟ بی گلدونه از توی کدو داد زد نه ندیدم، به سنگ چارک ندیدم، به سیب کالک ندیدم، به زنگ دقیق ندیدم. حالا بی زحمت ولم بده، هلم بده، وسط جاده قلم بده. کدو قل خورد و قل خورد، بی چپ و راست و یک راست افتاد زیر دست و پای گرگ بدجنس. گرگ برجه برجه کدو دور کدو چرخید. آی کدو قلقل زن، زبون درا رو حرف بزن، ندیدی تو راهی پیر زن؟ بی بی گلدونه تا دهان باز کرد فندق از زیر زبانش بیرون پرید. نه ندیدم، به سنگ تختق ندیدم، به کفش لغلغ ندیدم، به رنگ زنبق ندیدم. گرگ برجه که صدای بی بی گلدونه رو شناخت با چنگ و دندان به جان کدو افتاد و ته کدو رو سوراخ کرد، یک ریز و فریاد زد ای پیر زن بد جنس، حالا میام توی کدو و بی زحمت و بی های و هوی هپل هپت میکنم، لقمه چپت میکنم. تا گرگ بد جنس داخل کدو شد، بی بی گلدونه تند و چابک بیرون پرید و در پوش رو گذاشت و حالا گرگ بدزاد زندانی شده بود. بی بی کدو رو در سر بی بی کدو رو در سراشی به جاده رها کرد و فریاد زد ای گرگ بدجنس، حالا اینجوری ولت میدم، هلت میدم، تو قصه ها قلت میدم. قصه ما به سر رسید، کلاغ به خونش نرسید.